امروز میخوام پیشرفته ترین سیستم تحریک ژنراتورها رو به شما معرفی بکنم. این روش یکی از ناشناخته ترین روش های تحریک ژنراتورهاست که بسیاری از تکنسین های ما حتی اسم این روش هم به گوششون نخورده. قبلا 3 روش تحریک ژنراتورها رو به شما آموزش دادم. این میشه 4میش که از همه پیشرفته تر و هوشمندتر هستش. این روش شباهت زیادی به روش شنت داره، اما یک واحد کنترل به نام EBS و یک واحد تولید کننده به نام EBG بهش اضافه شده. یه توضیح سریعی در مورد روش شنت بهتون میدم تا وقتی که این 2 واحد بهش اضافه میکنیم کاملا متوجه تفاوت‌ها و تغییرات بشید. توی روش شنت ما از همون جریان خروجی تولید شده توسط ژنراتور استفاده میکردیم برای تأمین توان AVR، اما گفتیم این کار یه مشکلاتی داشت. اگر توی خروجی یک اتصالی به وجود میومد یا اگر مصرف کننده هامون هارمونیک زا بود، توی تولید توان و این تأمین توان ورودی به AVR اختلال ایجاد میشد. همین جریان ورودی به AVR میشد نمونه ولتاژ به AVR. یک نمونه ولتاژ به AVR میدادیم، همون سیمش رو پارالل میکردیم برای ترمینال ورودی توان AVR. AVR بر اساس اون ولتاژی که بهش میرسید تصمیم میگرفت که توی خروجیش یک جریان DC به وجود بیاره، یک ولتاژ DC که اون میشه تحریک اگزایتر هم بر اساس مقدار تحریک خودش یک ولتاژی توی خروجی خودش به وجود می آورد که توسط رکتیفایر یا دیودها تبدیل به یک جریان DC میشد. اون جریان DC میشد تحریک ژنراتور و مولد اصلیمون. حالا اگر یک اتصالی توی خروجی به وجود می اومد یا یک مصرف کننده بزرگی توی خروجی بود که زمان راه اندازیش یک ولتاژ زیادی از شبکه می گرفت و افت ولتاژ تو خروجی ژنراتور به وجود می اومد، چی؟ اون موقع AVR کم می آوردش. حالا دانشمندان برای رفع این مشکل روش 4 رو پیشنهاد دادن. روش 4 میشه روش EBS که خودش یک مولدی داره به نام EBG. حالا اجازه بدید داستان EBS و EBG رو برای شما تشریح بکنم. EBG در حقیقت یک مولد، یک ژنراتور کوچیکه که در انتهای شفت ژنراتور به اون شفت اصلی ژنراتور وصل میشه. این رو با حالت PMG و روش PMG اشتباه نکنید. EBG یک چیز دیگه‌ای هستش. EBG یک مولده که در انتهای شفت ژنراتور وصل میشه. همین که موتور احتراقی یا همون دیزل روشن میشه، EBG هم فعال میشه. اما EBS یک واحد کنترلیه که فرمانشو از AVR میگیره. AVR تا زمانی که توان مورد نیازش توسط مولد اصلی به درستی تأمین بشه هیچ کاری به EBS و EBG نداره. اما در لحظه‌ای که تأمین توان AVR با اختلال مواجه بشه چه اتفاقی میافته؟ از EBS کمک میگیره، یک سیگنال کنترلی میفرسته به سمت EBS. تو این سیگنال به EBS میگه که تأمین توان من با اختلال مواجه شده. EBS شروع میکنه به تحریک EBG. EBG چی بود؟ خودش یک مولد، یک ژنراتوره که داره توسط موتور احتراقی به حرکت افتاده و داره کار میکنه، اما هیچ ولتاژی تو خروجیش نداره چون EBS تحریکش نکرده. EBS شروع میکنه به تحریک EBG که یک مولده. EBG تولید یک ولتاژ میکنه، اون ولتاژ وارد EBS میشه و اونجا تبدیل به یک ولتاژ DC میشه. حالا تنها کاری که شما باید بکنید اینه که خروجی EBS که یک ولتاژ DC هست و به صورت پارالل با خروجی AVR قرار بدید که همین که تأمین توان AVR و در نتیجه سیستم تحریک AVR با اختلال مواجه شد، بلافاصله EBS شروع کنه به کمک AVR تا بتونه اگزایتر رو تحریک بکنه.
اجازه بدید ژنراتور رو روشن بکنم ببینیم چه اتفاقی میافته. ژنراتور و موتور دیزلی روشن میشه. ژنراتور اصلی شروع میکنه به کار کردن. تو خروجی خودش یک ولتاژی میده. نمونه ولتاژ وارد AVR میشه. بر اساس این نمونه ولتاژ AVR تصمیم میگیره چه مقدار توی خروجی خودش اگزایتر رو تحریک بکنه. حالا اگر این تأمین توان با اختلال مواجه بشه یه سیگنال کنترلی میفرسته به EBS. EBS هم شروع میکنه به تحریک EBG. EBG یک ولتاژی به وجود میاد وارد EBS میشه، اونجا تبدیل به DC میشه و خروجی EBS هم وصل به خروجی AVR. اینجا کمک میکنه EBS به AVR تا اگزایتر تحریک بکنه. اگزایتر هم توی خروجی خودش رکتیفایر رو تحریک میکنه که دیودها هستن. دیودها هم تو خروجی خودشون دیسی به وجود میارن و اون ولتاژ دیسی شروع میکنه به تحریک ژنراتور اصلی و این چرخه ادامه پیدا میکنه. تو ویدیوهای قبلی خودم در مورد 3 روش دیگه تحریک ژنراتورها با شما صحبت کردم. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم که اون دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید، اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش های بعدی من باشید.